You know, nothing means more to me than this gang. Every last one of them. My life would have fucking mattered. اندوه با داستان‌های گیمینگ غریبه نیست. سایه افکندن بر تمام کاوش‌ها، حل معما، جنگ با هیولاها و زامبی‌ها و مأموریت‌های نجات. ابرهای غم بزرگی به وجود میاره که توی طول بازی‌ها نویسنده‌ها توجه ما رو بیشتر به اون معطوف میکنن. اندوه مانند یه بیماری نوشته میشه، ویروسی که شادی رو توی هر دنیای داستانی آلوده میکنه و ما قهرمان این داستان‌ها نقش درمانگر رو به عهده میگیریم که ویروس رو بیرون بکشیم و تعادل عاطفی سالم رو بین داستان بازی‌ها بالانس کنیم. و همه داستان بازی‌های ویدیویی همون زبان غم رو شامل میشه. به جز این داستان که توی دنیای واقعی اتفاق افتاده. داستانی که شامل غم، حسرت، اندوه و حتی مرگ. هرچند کوتاهه اما خیلی تاثیرگذاره. برای شروع داستان به سال 2001 میریم. شخصیت ما نوشته که وقتی 4 ساله بودم پدرم یه ایکس باکس خرید و به خونه آورد. با هم دیگه بازی‌های متفاوت رو تجربه میکردیم و خیلی بهمون خوش میگذشت تا وقتی که مرد. اونم وقتی که من فقط 6 سالم بود. نتونستم برای 10 سال به اون کنسول دست بزنم، اما بالاخره وقتی روشنش کردم یه چیزی رو فهمیدم. ما با هم یه بازی مسابقه‌ای می‌کردیم به اسم رالی اسپورت چالش. در واقع توی زمان خودش خیلی خوب بود. وقتی وسطای دست اولم بودم فهمیدم یه روح تو بازیه. میدونین وقتی که دارین مسابقه میدین، بازی سریع‌ترین ماشینی که از خط پایان میگذره و رکورد میزنه رو به عنوان یه راننده روح تو بازی نگه میداره. درست حد زدین، روح پدرم هنوز توی اون بازی بود. پس من بازی کردم تا وقتی که توانایی این رو پیدا کردم که روح رو شکست بدم. یه روز وقتی که بالاخره ازش جلو زدم، درست قبل از خط پایان وایسادم. اگه خط پایان رو رد می‌کردم، روح بابام از بازی حذف می‌شد و من اینو نمی‌خواستم. موضوع داستانی که گوش کردین سرشار از گیف‌های ناراحت و ایموجی گریه کننده و داستان‌های شخصی سایر گیمرها بود که غم رو توی این صنعت به نمایش می‌ذاشت. این یه یادآوری خوبه، به ویژه با توجه به سمی بودن برخی از جنبه‌های فرهنگ بازی‌های ویدیویی و مانور دادن بعضی از رسانه‌ها روی نیمه پوچ گیمینگ. انسانیت پشت بازی‌ها و جایگاه اونها به عنوان یه سرگرمیه که میتونیم با همدیگه به اشتراک بذاریم. اگه همچین داستان غم‌انگیزی دارید که توی زندگی واقعی براتون اتفاق افتاده و به گیمینگ مربوط میشه، خیلی خوشحال میشم که توی کامنت ها بنویسید و همه با هم بخونیمش. خیلی مخلصیم. کوچیکتون فاکس.